با نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلیمون و اینکه ازتون میخوام همین ابتدا لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام این بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم یکی از موضوعات جذاب یک رابطه است. اینکه زمانی پیش میاد تو رابطه ما به طرف مقابل پیامی میدیم و اون طرف مقابل جواب ما رو نمیده، حالا به هر دلیلی سین میکنه جواب نمیده، یا اینکه پیامو در هر صورت میبینی آنلاین جواب نمیده. و میخوام بهتون بگم که اینجور مواقع چی کار باید کرد. اما قبلش میخوام 3 تا دلیل خیلی مهم که ما وقتی این کار رو میکنیم، پیامی میدیم به شخص مقابل جواب ما رو نمیده و ما ناراحت میشیم، و میخوام بگم دلیل این ناراحتی ما، دلیل این آشفتگی ما، دلیل این حتی عصبانیت ما از اینکه طرف مقابل جواب ما رو نداده چیه. این 3 تا دلیل رو میگم، بعدش میام یکی 2 تا راهکار خیلی خوب میدم که با توجه به شرایط خودتون اون راهکارها رو به کار ببرید تا به نتیجه خوبی برسید. با من همراه باشید. شماره 1 دلیل مهم این که ما زمانی که به یک نفر پیامی میدیم جواب ما رو نمیده، ما ناراحت میشیم و یا ما رو نادیده میگیره، آشفته میشیم، عصبی میشیم، اینه که ما به اون شخص، به اون رابطه با حس عدم اطمینان نگاه میکنیم. و از طرفی اگر خودمون هم آدمی باشیم که عزت نفس پایینی داریم، این کاری که اون شخص مقابل میکنه باعث میشه این حس ما خیلی هم بدتر بشه. کیت استوارت، یکی از معروفترین تراپیست های دنیا، یه حرف خیلی جالبی در این مورد داره. میگه زمانی که شخص خودش عزت نفس پایینی داره، وقتی که طرف مقابلش نادیدش میگیره، خیلی افکار منفی بیشتر سراغش میاد، بیشتر فکر میکنه که الان کجاست، نکنه از من خوشش نمیاد، یا اینکه چه اتفاقی افتاده، نکنه داره خیانت میکنه. میگه زمانی که عزت نفس پایینی داره، با یه چیز ساده مثل جواب ندادن پیام خیلی بیشتر ناراحت میشه و میره توی افکار منفی و خیالات. از طرفی ایشون میگه زمانی که این اتفاق برات افتاد، اول از همه ببین آیا خود آدمی هستی که عزت نفس پایینی داری یا عزت نفس بالایی داری، بعد برو سراغ مراحل بعد. و جمله جالب بعدی ایشون اینه که میگه زمانی که این اتفاق برات پیش میاد، ببین کجای رابطه هستی. یه زمان پیش میاد که یه زوجی 20 ساله با هم تو رابطن، یا یه زوجی مثلا 2-3 سال تو رابطن، اخلاقای همدیگه دستشون اومده. مثلا این خانم میدونه که شوهرش یا اون مردی که باش تو رابطه هست کلا آدم حواس پرتیه، یعنی بارها پیش اومده که پیامو دیده و یا جواب نداده یا کلا گوشیشو همه جا میذاره. خب این خانم اخلاقای اون مرد دستش اومده، پس این خانم ناراحت نمیشه که جوابشو نداده، چون اخلاقای اون شخص دستش اومده. اما اگر شما ابتدای رابطه باشی، این طبیعیه که شما ناراحت بشی، آشفته بشی و هزار جور فکر و خیال بکنی. پس اینو از این زاویه هم بهش نگاه کنید که الان دقیقاً چند وقت از رابطتون میگذره و تو کدوم مرحله از رابطه هستین. دلیل دوم که ما ناراحت میشیم و آشفته میشیم اینه که شروع میکنیم تو ذهنمون قضاوت کردن و نتیجه گرفتن. یعنی میایم تو ذهنمون 1001 فکر میکنیم داره خیانت میکنه و الان رفته اونجا، الان داره مثلا با فلانی صحبت میکنه، اصلا 1001 فکر و خیال. نیکول ریچاردسون، یکی از معروفترین روانشناس‌های دنیا، میگه زمانی که ذهن اطلاعات کافی از یک اتفاق در اختیار نداره، عادتشه که داستان سرایی بکنه و عادتشه که رویاهای منفی ببافه. چرا؟ چون اطلاعات کافی از اون واقعه در دستش نیست. به خاطر همین زمانی که ما مثلا طرف مقابل جواب ما رو نمیده، پیامو دیده یا جواب نداده، یا کلا پیام دادیم مثلا جواب نداده، سین نکرده، این اتفاق میفته، ما ذهنمون چون نمیدونه اصل قضیه چیه، شروع میکنه داستان سرایی و بیشتر و 95% فکرهای منفی میاره سراغمون و از طرفی میایم تو ذهنمون یه داستانی میسازیم و نتیجه گیری هم میکنیم که آره این آقا یا این خانم داره به من خیانت میکنه، بدون اینکه اصل قضیه رو بدونیم. و دلیل دومش هم دقیقاً همینه، چون نتیجه گیری های منفی اونم بدون اطلاعات کافی میکنیم، باعث میشه که ما آشفته و ناراحت بشیم.
دلیل سوم آشفتگی و ناراحتی ما اینه که خیلی وقتها یه سری برنامه‌ها رو خب مثلا با هم دیگه تو چت انجام میدیم. به عنوان مثال همون لحظه که داری با طرف مقابل چت میکنی یه دفعه بهش میگی که خب امشب شام کجا بریم، سین میکنه همینو جواب نمیده و همین باعث میشه که تو اصلا برنامه‌هات به هم بریزه. حالا دیگه بدتر هم که بشه زنگ بزنی جواب ندادم که دیگه بدتر. واسه همین یکی دیگه از دلایل ناراحتی ما اینه که خیلی از برنامه‌هامون رو نمیتونیم با طرف مقابل بچینیم و اصلا این روی زندگی خودمون هم تاثیر میذاره. خب اگر همون شخص همون لحظه به ما بگی که مثلا امشب نیستم یا امشب مثلا بریم فلانجا یا فلانجا رو رزرو کن، همین حرفای ساده رو بزنه، خب خیلی از اتفاقات رو جلوشون میگیره. اما وقتی نمیگه هم برنامه‌های ما به هم میریزه، هم یه تایم خیلی طولانی منتظر میمونیم ببینیم چی میگه، هم این که روی برنامه‌های خودمون تأثیر میذاره و بلا تکلیف میمونیم و این میشه دلیل سوم. خب حالا دو تا راهکار میخوام بگم که تو اینجور مواقع چی کار باید کرد. گزینه اول رو در رو کردن با طرف مقابل، اما نه اینکه بخوای کاری کنی طرف مقابل از خودش دفاع کنه یا اینکه اصلا از زاویه‌ای بری جلو که داری در اصل به طرف مقابل تهمت میزنی و محکومش میکنی. خیلی راحت مثلا تلفن که بهش زنگ زدی بپرس عزیزم آره به جواب پیام دادم جواب ندادی، نگو کجا بودی، نگو چی شد، بذار ببین طرف مقابل چی میگه، از این زاویه برو جلو. همین که بتونی با طرف مقابل صحبت کنی و راحت و این که متهمش نکنی خیلی از مشکلاتت حل میشه. از طرفی اگر خیلی روی این موضوع حساسی سعی کن به طرف مقابلت بگی. ببینید بعضی ها عادت‌های مختلفی دارن. مثلا من کلا خودم از پیام دادن و چت کردن زیاد خوشم نمیاد و وقتی یک نفر مثلا با من تو رابطه هست باید چیکار کنه؟ اگر این رفتار من اذیتش میکنه باید ما هم بگه. از طرفی اگر اون شخص برای من مهم باشه، اگر نیاز اون شخص برای من مهم باشه و میبینم که این کار من اون شخص رو آشفته میکنه، سعی میکنم این رفتار رو کنار بذارم و سعی میکنم این داستان رو حل کنم و تا جایی که میتونم رو خودم کار کنم که مثلا آدمی بشم که یه ذره بیشتر چت میکنه، یه ذره اون چت هاشو طولانی تر انجام میده که اون شخص مقابل هم ناراحت نشه. پس با طرف مقابل صحبت کنید در این مورد. همونی که گفتم، همین که غیر مستقیم بپرسید مثلا چرا این کارو کرد. اگر هم اذیتتون میکنه و دوست دارید که بهتون زیاد پیام بده، همینو بهش بگید. اگر برای شما براش مهم باشه، حتما این رفتار رو حل میکنه. البته نیاز به زمان داره و اینکه نیاز داره 2-3 بار این رفتار رو بهش گوشزد کنید تا کم کم آویزه گوشش بشه و یاد بگیره. راهکار دوم باز هم کیت استوارت یه حرف خیلی قشنگی داره. میگه زمانی که این اتفاق براتون پیش میاد و فکر میکنی که واقعا ممکنه طرف مقابل خیانتی کنه یا اینکه واقعا بر طبق شواهدی که داری بهش شک داری، سعی کن باهاش رو در رو کنی، اما باز هم نه در جایگاه متهم. ببینید زمانی که ما طرف مقابل متهم کنیم میره توی بحث دفاع کردن و این مکانیزم دفاعی طبیعی بدنه. شما منو متهم کنی، من همین لحظه شروع میکنم به دفاع کردن حتی اگر مقصر باشم. میگه از جایگاه متهم باهاش حرف نزنید، یه جوری غیر مستقیم باهاش صحبت کنید که ببینید آیا واقعا اون شخص داره کاری میکنه یا اینکه اصلا اون رابطه رفته به جایگاه‌های بد یا نه. میگه وقتی این کار رو بکنی خیلی از مشکلات حل میشه و داستان واقعی و اون اصل ماجرا دستت میاد که آیا واقعا اون شخص که الان واقعا بهش شک کردی داره کاری میکنه یا نه. از طرفی ایشون یه جمله دیگه هم داره. میگه زمانی که این اتفاق پیش میاد سعی کن تا میتونی صبور باشی تا به اون شواهد کافی برسی، بعد بگی که حالا تو ذهنت نتیجه گیری کنی که این اتفاق افتاده و سعی کن تا جایی که میتونی خب این قضیه رو غیر مستقیم با طرف مقابل صحبت کنی که ببینی اون شخص هم چی میگه. در کل میخوام بهتون بگم آخر فیلم هر کس عادتهای مختلفی داره، عادتهای متفاوتی داره. ما باید سعی کنیم ببینیم عادت طرف مقابلمون چیه و از رو همون داستان قضاوتش کنیم. ببین مثلا یه نفر هست
خب صبح سر کار اداره است، هر جا اصلا شاید موبایل رو باید بذاره جایی، یا اینکه انقدر مثلا مشتری هست، انقدر ارباب رجوع هست، مجبور دیر به دیر به موبایلش جواب بده، یا اصلا سین میکنه یا موبایلش زنگ میخوره، انقدر سر شلوغه. این چیزا طبیعیه. پس ما باید اول ببینیم شریکمون چجور آدمیه و اصلا چی کار میکنه و اون بیس شریکمون دستمون بیاد، بعد شروع کنیم به نتیجه گیری کردن و اون هم با توجه به حرفایی که طرف مقابل میزنه، نه اینکه اگر شواهدی نداریم تو ذهنمون نتیجه گیری کنیم. خب اینم موضوع امروز بود. امیدوارم که بتونه بهتون کمک کنه. اگر شما هم نظری دارید حتما این زیر برام بنویسید. خیلی خوشحال میشم که بدونم تجربه شما تو این موضوع چی بوده. در آخرم که طبق معمول لایک و کامنت یادتون نره. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.